درود حالتون چطور؟ امیدوارم که عالی باشی. درودهای بی پایان ما بر شما عزیزان. خیلی خوش اومدید به چنل پریفان میوزیک. پریسا هستم. بندم که سینا هستم و خدمت نگاه مهربونتون آمدیم با یک ویدیو یا موزیک؟ ویدیو، موزیک، هر چیز قشنگی راجع به کشور تاجیکستان رو اینجا میبینیم و دور هم لذت میبریم. لایک، کامنت و سابسکرایب کانال ما رو آبونه نکنید. آبونه کنید و زنگوله رو هم فعال کنید که ویدیوهای ما براتون بالا بیاد. اون زنگوله اون بغل بود. این لایک به هر حال. حاضرید؟ بله. بزنید بریم. گلو دردی هم داریم. گچ میشه شود سالسون. خب قراره بریم ورژن اصلی آهنگ یک خندکنه گل. چی بهتر از این؟ خندکنه گل. بکنم از اون آهنگایی که فقط لذت ببریم و آرامش بگیریم و کیف بزنیم با هم. وای قدیمی ها، اصل اوریجینال. چقدر لباساشون جانم. یک خندکنه گل، یک خندکنه گل، یک خندکنه گل، لب خندان تصدقه، ای غنچه دهان زیره دندان تصدقه. یک خندکنه گل، یک خندکنه گل، یک خندکنه گل، لب خندان تصدقه، ای غنچه دهان زیره دندان تصدقه. یک خندکنه گل. قدیمی بوده دیگه، قدیمی بوده و قدیمیه. آره مثلا تنظیم صدا و اون لیپسینکی که باید انجام میدادن سخت بوده، ولی چقدر این آهنگ دلنشینه. خیلی آهنگ قشنگ. چه سازی دست اون دوستمونه، ساز سیمی که اسمش هم ما بلد بچه‌ها گفتن نیستیم. آفرین، یک بار به ما معرفی کردن. مثل دلربا. اسم ساز اصیلی است. اصیل ساز. یک خندکنه گل، بر چاک گریبان تو گردیده بدوزم، دل چاک شوم چاک گریبان تصدقه. بر چاک گریبان تو گردیده بدوزم، دل چاک شوم چاک گریبان تصدقه. یک خندکنه گل، یک خندکنه گل، یک خندکنه گل، لب خندان تصدقه، ای غنچه دهان زیره دندان تصدقه. یک خندکنه گل، یک خندکنه گل، یک خندکنه گل، لب خندان تصدقه، ای غنچه دهان زیره دندان تصدقه. یک خندکنه. فقط این اشوه خواهرمون که میاد از پشت گل یک خنده میکنه و میره کنار. اصلا این فکری که پشتش شده. سازی که دست خود عزیز بود فکر میکنم شبیه تار بود دیگه. این تار ایرانی بود که اون ساز خیلی کاسش بزرگ. دری میشنومش. آره. نه؟ خیلی دریه. آفرین. واژه ها، کلمه ها. آره. یعنی نحوه ارائه کلمات دریه. بله گویش به نظرم شاید به افغانستان نزدیکه، یعنی سمت غرب مثلا تاجیکستانن. مثلا اهل پامیر این ورا. بریم یه رزومه‌ای بعد دراریم و لب بر لبم آویز که در حسرت لبها، جانم و لبم آمده ای جان تصدقه. لب بر لبم آویز که در حسرت لبها، جانم و لبم آمده ای جان تصدقه. یک خنده کنه گل،
خنده کنه گل یک خنده کنه گل لب خندانت صدقه ای غنچه دهان زیره دندانت صدقه یک خنده کنه گل یک خنده کنه گل یک خنده کنه گل لب خندانت صدقه ای گل من فرشتم. ببخشید اینجا یکم دستم کثیف بوده دیگه خلاصه. دستم کثیف نبود خورد به رژ لبم کشیده. الان می‌خواستم خواهرمون که میاد تو هم حرکت‌ها رو بعد بری اینجوری از پشت گل بیای بیرون و یک خنده کنه گل. یک خنده کنه گل یک خنده کنه گل یک خنده کنه گل لب خندانت صدقه ای غنچه دهان زیره دندانت صدقه یک خنده کنه گل. خیلی بامزه است این کاره. خیلی ایده قشنگی بود از طرف کارگردان محترم. چه هارمون آپاردون خوشگلیه واقعا. با یک نگاه از ره بزدی طفل دلم را میجگان سیه ها چشمک شیطانت صدقه با یک نگاه از ره بزدی طفل دلم را میجگان سیه ها چشمک شیطانت صدقه یک خنده کنه گل من شعر رو دوست یک دارم. خنده کنه گل یک خنده کنه گل لب خندانت صدقه ای غنچه دهان زیره دندانت صدقه یک خنده کنه گل یک خنده کنه گل یک خنده کنه گل لب خندانت صدقه ای غنچه دهان زیره دندانت صدقه یک خنده کنه گل یک خنده کنه گل یک خنده کنه گل یک خنده کنه گل یک خنده کنه گل. آی زومین میشه به گل اینجوری تمام میکنه. خیلی حسش خوب بود. فوق‌العاده بود. قشنگ رفتیم به 20 سال پیش. خیلی قشنگ. ویدیوهای 20 سال پیش مثلا. آره دقیقاً اون حس نوستالژیکی که همیشه توی ویدیوهای قدیمی داره. این نوروز مثلا این مدلی بود. گل بود و چیزایی قابل قیاس نیستن. یعنی هیچ وقت دیگه نمیشه توی کلیپ‌های جدیدونو. آره زندگی هم خیلی قشنگ بود. صلح و صفا تاج الدین محی الدین تاج الدین بسیار زیبا. خیلی قشنگه. بسیار زیبا. خیلی قشنگه. خیلی دریبو. این شعر یه شعری است که عاشقانه است و من خیلی دوستش دارم اما یکم بی‌پروایی تو زبان شاعر هست. چرا؟ یعنی مثلا نکاتی که ارائه میکنه خیلی پرده بازه دیگه. درسته. یعنی مثلا میگه لب بر لب مثلا چشمم به مثلا چاک یقت که میفته دیگه اون مثلا خب خلاصه که جوری هست. خلاصه یعنی میگم خیلی راحته. شاعر راحتی داشته و خیلی ماندگار و قشنگ. قربونتون برم. مرسی که تا اینجا با ما همراه بودید. قربون شکل ماهتون. ماچ به کله هاتون. حتی میتونه یقه من باشه. آقا خداحافظی کن. به امید دیدارتون با یک موزیک و ویدیوی. چی؟